سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این کیک خوشمزه با یه بافت بی‌نظیر و فوق‌العاده نرم و اسفنجی رو ببینیم. یک کیک با طعم و عطر کاکائو. این کیک طعمی بی‌نظیر داره و درست کردنش هم خیلی راحته و میتونین حتی بدون نیاز به همزن برقی یا فرم درستش کنین. مواد لازم: آرد 2.5 پیمانه، شیر 1 پیمانه سرخالی، شکر 1.5 پیمانه، تخم مرغ 4 عدد، روغن نصف پیمانه، پودر کاکائو 1/3 پیمانه، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری که من از یه بسته 10 گرمی بیکینگ پودر استفاده میکنم و وانیل نوک قاشق چایخوری که اگه از وانیل شکردار استفاده میکنیم میتونین حتی از یه بسته 5 گرمی هم استفاده کنیم. حواستون باشه که حتما مواد رو نیم ساعت یا 45 دقیقه قبل شروع کار از یخچال خارج کنین تا به دمای محیط برسن. خب برای شروع من اول قالبم آماده میکنم که بعد آماده شدن مایه کیک سریع بریزمش داخل قالب. با یه مقدار خیلی کم روغن چربش میکنم. نیازی نیست که از روغن زیادی استفاده کنین. حتی اگه احساس کردین زیادی چرب شده میتونین یه مقدار روغنش رو بگیرین. خب حالا کاغذ روغنی رو میندازم و دیگه روی کاغذ روغنی رو چرب نمی کنم. خب این الان آماده است و فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه آردو میریزم. بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنم و پودر کاکائو رو الک میکنم و به موادم اضافه میکنم تا حالت گوله گوله نداشته باشه. خب حالا آرد و بیکینگ پودر و پودر کاکائو رو خوب با هم مخلوط میکنم. پودر کاکائو رو خوب با آرد مخلوط کنیم چون اگه خوب پخش نشه باعث ایجاد رگه های تیره تو کیکمون میشه. و حالا مخلوط موادمون رو 3 بار الک میکنم. الک کردن مواد رو حتما انجام بدین چون تاثیر خوبی تو کیفیت و پوک شدن بافت کیک داره. خب من موادم رو 3 بار الک کردم، فعلا میذارمش کنار. و حالا فرو با دمای 180 درجه سانتیگراد روشن میکنم تا گرم شه. اگه قراره که داخل مایع تابه و بدون فر درست کنین کیکتون رو، یه شعله پخش کن و بزنین رو شعله متوسط رو به کم تا گرم شه. حالا داخل یک کاسه تمیز 4 تا تخم مرغی که داشتیم رو میشکنیم. وانیل رو اضافه میکنیم. شکر رو اضافه میکنیم. و با همزن برقی یا همزن دستی حدود 5-6 دقیقه میزنیم تا زمانی که موادمون کرم رنگ و کشدار و هجی شه. اگه همزن برقی نداریم میتونیم مثل من به این روش تخم مرغ و با شکر با همزن دستی بزنیم. به نظر من این روش خیلی مچ دست و اذیت نمیکنه و سریعتر جواب میده. تو آموزش‌های قبلی هم من از این روش چند بار استفاده کردم. هم زدن تخم مرغ با شکر به خوبی و به اندازه کافی انجام بدین تا کیکتون خوب پف کنه و بافت اسفنجی داشته باشه بعد پخت. و حواستون باشه که همه هم زدن‌ها رو تا مرحله آخر توی جهت انجام بدین. خب من تخم مرغ با شکر و وانیل حدود 6 دقیقه با همزن دستی زدم و به این حالت در اومد. می‌بینین یه حالت کرم رنگ و کشدار و حجیم داره. حالا بهش روغن رو اضافه می‌کنم. شیر رو اضافه می‌کنم. و حدود 1-2 دقیقه دیگه هم میذارم تا موادم یه دست رو مخلوط شه. دوستای عزیزم اگر که تا اینجای آموزش همراه من بودین لایک و سابسکرایب یادتون نره.
خب من موادم رو خوب مخلوطش کردم و الان یه دست شد و دیگه نیازی نیست که بیشتر همش بزنم. حالا مخلوط مواد خشکم رو که 3 بار الک کردم طی 3 مرحله الک میکنم و به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. نیازی نیست که بیش از حد هی همش بزنیم، فقط در حدی که خوب با مواد مخلوط شه و آرد گوله گوله نمونه کافیه، چون هم زدن زیاد بافت کیک رو خراب میکنه. بهتره برای مخلوط کردن آرد از میسک استفاده کنی و حین مخلوط کردن خوب دیواره ها رو دورگیری کنی. خب من موادم رو خوب با هم مخلوط کردم و الان مایه کیکم آماده است. دیگه بیشتر از این همش نمیزنم و سری میریزمش داخل قالبی که آمادش کردم. بهتره که یه سومش خالی بمونه تا کیک بعد پف کردن سرریز نشه. حالا آروم چند بار میکوبمش به سطح کار که حبابای داخلش خارج شن. و بعد میذارمش داخل فری که یه رو پیش با دمای 180 درجه سانتیگراد گذاشتم گرم شده تا به مدت 45 دقیقه الی 55 دقیقه یا 1 ساعت بپزه که این زمان بستگی به فرتون داره. فقط حواستون باشه که قبل 45 دقیقه در فر رو باز نکنید تا پف کیکتون نخوابه. خب من چون قالبم کوچیک بود میخوام بقیه مایه کیک رو بدون فر بپزم و یه قابلمه کوچیک رو کمی چرب میکنم، کمی آرد میپاشم، چند تا ضربه میزنم تا کف و دیواره هاش رو یه لایه از آرد بپوشونه. و بعد آرد اضافی رو خالی میکنم. چند تا ضربه بزنین تا هرچی آرد اضافی داره بریزه و فقط یه لایه خیلی نازک آرد روی سطح ظرف بمونه. خب حالا مایه کیکم رو میریزم و در ظرفم دم کنی میذارم و میذارمش با حرارت ملایم و شعله پخش کن حدود 45 دقیقه الی 55 دقیقه بپزه و قبل 30 دقیقه در ظرفم اصلا بر نداری تا پف کیکتون نخوابه. نحوه پخت کیک بدون فر رو من قبلا تو آموزش کیک یلده‌ای گذاشته بودم براتون. اینم دقیقاً به همون روش میذارم که بپزه. خب کیک من بعد حدوداً 55 دقیقه خوب پخته و آماده است. اینم از کیکی که بدون فر پختیم. با اینکه از مایه کیک کمی استفاده کردم اما همون یه مقدار کمم خیلی خوب پخته و پف کرده. خب بعد اینکه کیکمون کمی سرد شد از قالب خارجش میکنیم و کاغذ روغنی رو ازش جدا میکنیم. طعم این کیک بی‌نظیره و بافت اسفنجی و پنبه‌ای داره و اصلا حالت خیس و خمیری نداره. اینم از کیکی که بدون فر پختیم. این کیک هم بافت نرم و لطیفی داره و به خوبی پف کرد و پوک و نرمه مثل پنبه. من خودم بافت این کیک رو خیلی دوست دارم چون خیلی نرم و لطیف و پوک و اسفنجیه.
دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشین.